یکی از مباحثی که بسیار بسیار مهمه و کسانی که در علوم غریبه دارن کنکاش میکنن، کاوش میکنن، مباحثی است که در کتاب ها مطرح شده و یا عزیزانی هستن که به کتاب مراجعه میکنن. امروز میخوام مختصاً و اختصاصاً در مورد دستوراتی صحبت بکنم که در باب دعوات و تسخیرات در کتاب‌هایی بیان شده. یه سری کتاب رو براتون نام ببرم و این رو براتون حالا سعی میکنم اگر شد در همین برنامه، اگر نشد در برنامه‌های آتی همین بحث رو دنبال بکنیم. گرچه من 2 بحث رو در کتاب‌های اصطلاحاً مختلف در برنامه‌های گذشته در مورد صحبت کردم و اون 2 بحث رو هم آخر همین ویدیو میگذارم. با من بریم در ادامه و تا انتها من رو در این باب مهم دنبال بکنید. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان همراهان کانال، امیدوارم در هر کجایی از این گیتی هستید به دور از کجی و کاستی همراه با تندرستی باشید. گرامیان همراهان، بارهای بار به شما تکرار کردم ورای مسائل علوم غریبه اگر میخواد در زندگیتون پربرکت باشید، در زندگیتون راه درستی رو اصطلاحاً داشته باشید، نور خداوند، نور کائنات، برکت در زندگیتون باشه، به بزرگترهاتون احترام بکنید و این در فرهنگ ما بوده و باید دوباره اون رو بازیابی بکنیم. خیلی از مسائلی که امروزه شاید توسط خیلی از عزیزان دنبال بشه یا به اصطلاح رفرنس های دیگه داره یا بیشتر اونها در کتبی است که کتب قدیمی بودن و این کتب قدیمی خیلی خیلی مهمن و خب نمیتونیم نادیده بگیریم آنچه که در کتاب ها بوده و اینها. پس این کتاب ها خیلی خیلی مهم هستن. امروز من میخوام در مورد چند کتاب باهاتون صحبت بکنم. البته که خب خیلی از عزیزانی که امروز در علوم غریبه هستن و در این راه دارن طی طریق میکنن این مطالب رو شاید به گوششون خورده، شاید با اون آشنایی دارن، شاید هم ندارن، ولی خب مطمئن هستم که خیلی از عزیزان با این مسائل آشنا دورادور هستن. خیلی از کتاب ها امروز در دسترس ما هست. من این کتاب ها رو میخوام به 2 بخش تقسیم بکنم به صورت کلی. حالا جدای از زبان و هر چیز اون، اولین بخشی که من میخوام تقسیم بکنم کتب خطی است و دومین بخش کتبی است که کتاب‌های چاپیه، حالا اکثرا هم در پاکستان هست که چاپ میشه. من میخوام در مورد این کتب اول بحث بکنم، بریم اینا رو در موردش مقدار صحبت بکنیم، بعد بیام چی کار بکنیم، بعد بیام در مورد حالا اون کتاب هایی که یه سری کتاب صحبت بکنیم و دستوراتشون رو بررسی بکنیم و ببینیم که حالا من کتاب ها رو اینجا ندارم ولی قبلا این کتاب ها رو من بررسی کردم و خب آشنایی تقریبا با این کتاب ها دارم. اولین چیزی که باید ما بهش توجه بکنیم و مطمئناً بسیار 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 مهمه و باید ما اون رو بدونیم، کتاب‌های خطی است و کتاب‌های خطی هم به صورتی هستند که معمولاً در دسترس همه نیستند. امروزه بیشتر این کتاب‌ها به صورت میکروفیلم هستند یا به صورت CD بودند که خب من خودم مثلا خیلی از این کتاب ها رو به صورت CD در دسترسم بود، دیده بودم و حتی هنوز هم چند تایی از اینها رو دارم و خب برداشتایی کردم که بعضی از اونها متاسفانه اسم ندارن، نویسندگانشون قدیمی است. من مثلا یک کتابی دارم به زبان ترکی هست و حالا در ادامه براتون میگم که چه مباحثی داره و چه دستوراتی داره، میشود به دستورات و اعتباری بکرد یا نه. پس این رو دونستیم که خب مباحث به 2 صورت هستند فعلا در بازار ما. یکی مباحثی است که دستورات به اصطلاح کتاب‌های خطی هستند، یکی دیگرش هم همین کتاب‌هایی است که به صورت چاپی. و اما کتاب‌های چاپی نگاه بکنید دوستان، این کتاب‌ها معمولاً در کویت پاکستان چاپ میشه و عملاً اصلاً شما اگر در خود پاکستان برید
در همون شهر کویته پاکستان یا کسانی رو اونجا داشته باشید که مثلا باشون صحبت بکنید، حالا کسانی که این مباحث رو دنبال کردن به شما میگن در کویته پاکستان جاهای اینا رو چاپ میکنن که اونها به دست خود مردم پاکستان نمیرسه. یعنی کتبی رو میدن به دیگران، اصلا یک سیاسته. حالا چرا این سیاست رو اجرا میکنن والله اعلم، که بیارن عملا کتاب ها رو. تا اونجایی که بنده دیدم اکثر کتبی که دیدم همش غلط، همش اشتباهات عمدی در اون چاپ شده. خب خیلی از طلسمات هم که شما اصلا نمیتونید توش پیدا بکنید. خیلی دعوات نیاز به طلسم دارن، طلسم خاص یا همون سیجل خاصش هست که متاسفانه در اونها ناخواناست یا اشتباه نوشته شده یا در زمان چاپ اشتباه شده، یا در خیلی جاها مثلا این ذکر رو مثلا به جای که بگن 72 بار مثلا نوشتن 720 بار، یا مثلا ذکری به جای که مثلا 271 بار بشه عمدن نوشتن 21 بار. خب مثل این میمونه که شما مثلا میرید یک دارو رو میخواد بخورید، مثلا بر فرض مثال یک داروی آنتیبیوتیکه، این دارو آنتیبیوتیک رو وقتی شما میخواد برید بخورید، دکتر بهتون میگه این رو مثلا هر 8 ساعت باید بخورید تا 15 روز. خب اگر شما این رو مثلا بیاد 7 روز بخورید، هر روزانه یه دونه بخورید، خب مشخص این اصلا اثر بخشی خاص خودش رو نخواهد داشت. پس این رو باید دقت بکنید. و معمولا به این کتب نمی شود اونقدر، شاید بعضی از دستورات لایزلوی دستشون در بره و درست باشه، اما آن چیزی که بنده دیدم، حتی کتب مثلا بزرگانی مثل توخی، الفلکی اینها یا الفلکی اینها، بزرگان این آقا یکی از پژوهشگران ماوراءالطبیعه در مصر و خیلی پژوهش هم کرده، از اساتید دانشگاه الازهر بوده و اینها، و خیلی چیزها رو هم اصطلاحاً منسوب به اون میکنه. مثلا نوشت کتاب سحر هاروت و ماروت، میگن که جمع آورندش این آقاست. شاید کتاب دست نویس خودش رو آدم پیدا بکنه دستورات درستی داشته باشه، اما کتبی که شما در کویته پاکستان چاپ میشه، من میتونم بهتون بگم 99% مباحثش اشتباه هست و عمدی. حالا بیشتر امروز بحثم دنبال دستورات دعوات، تسخیرات و منادل و اینجور چیزهاست، و مخصوصا دوستان منادل نفسی. من حالا در مورد این در ادامه براتون با صحبت خواهم کرد. قبل از این که به ادامه بحث بپردازیم، اگر واقعا میبینید این کانال دوستان براتون کانالی هست که به درد بخوره و از اون میتونید استفاده بکنید و استفاده ببرید، گرچه خداوند متعال شاهد هست، من هرچی به شما میگم از ته دل و اجازه اون هم گذاشته میشه و اون چیزی که به من داده خداوند در رایگان در اختیار شما قرار میدم. این کانال رو حمایت بکنید و بدون هیچ هزینه‌ای هست ابتدا 2 یا چند کامنت انگلیسی برای ما بگذارید، حتی با نوشتن کلمه های، با نوشتن کلمه اوکی، 2 تا کامنت اینجوری برای ما بگذارید. و اون عزیزانی هم که لایک نکردن یا پسندیدن رو نزدن، اول 2 تا کامنت انگلیسی برای ما بگذارن، بعد گزینه لایک یا پسندیدن رو بزنن. عزیزانی که عضو کانال نشدن هم لطف بکنن با زدن گزینه سابسکرایب یا عضو شدن و همچنین اون زنگوله به جمع ما، خانواده ما بپیوندید. عزیزانی هم که هستن مانند عزیزمون آقای سلطان، جناب امید، آقا طاها، بقیه عزیزانی که به کانال کمک میکنن، عزیزانی هم که دستشون میرسه از طریق گزینه سوپر تانکس میتونن به کانال کمک بکنن. این کانال راهش رو ادامه بده، چون واقعا جز شما عزیزان هیچ اسپانسر این کانال نداره. خب حالا بریم سراغ چند تا کتاب که این کتاب ها اون چه که من گشتم دیدم دستورات بیشترین دستورات در این کتاب هاست. اولین کتابی که میتونم به شما بهتون معرفی بکنم از چند جلد کتاب آموزش علوم غریبه است، از اصطلاحاً مجلدات آموزش میرداماد کبیر. خب این خودآموز چند مجلد، چند جلد داره و چند به اصطلاح
کتاب هست که شما در اون به اصطلاح دستوراتی که گذاشتن رو میتونید برید و ببینید. اما من اگر بخوام دستوراتی که در این کتاب گذاشته شده رو بهش نمره بدم و بگم دستورات حالا تسخیرات یا دعوات این کتاب نمره چند میگیره، از نمره 100 به این دستورات این کتاب میدم نمره 25 به کل آنچه که در مورد دعواتش گذاشته شده با های اصطلاحاً بررسی بالا، یعنی اصطلاحاً های رنک من بخوام بهش بدم، با یک درجه بالای من بهش میدم 25 از 100، یعنی 75 تا کنسل هست. بحثی که دوباره میتونم در کتاب دیگری برای شما مطرح بکنم، حالا علتشو بذارید قبل از اینکه سراغ کتاب دیگه برم بهتون بگم. اولا این کتاب بیشتر دستوراتی که در اون گذاشته شده از احضارات جن هست. البته 2-3 تا چیز دیگه هم داره در این کتاب که میشه گفت درسته و اون 25 تا رو من به همین خاطر به اون کتاب میدم. مثلا در اون یک قسم داره، قسم زجر، که این اون قسمی که در اون کتاب آورده شده با 2-3 تا اشتباه کوچولو قسم درستی است. اما بارهای بار برای شما تکرار کردم. حالا در مورد قسم زجر بعداً مطالبی رو درست میکنم و یک کلیپ رو مختص بهش میگم. حتما منتظر این کلیپ باشید که در مورد قسم زجر من براتون برنامه بسازم. اما این قسم زجر رو عزیزان به هیچ وجه برای هیچ دعوتی و برای هیچ کاری نخوانید. در اون کتاب اومده از یک سری دستورات استفاده کرده که این دستورات نیاز به قسم زجر دارن. قسم زجر یکی از بدترین راه‌هایی است که شما میتونید برای یک عمل انتخاب بکنید. پس یکی از مسائلش این هست. یک دیگر از اصطلاحاً قسم هایی که در اونجا هست قسم غزالی است و اون هم تقریبا میشه گفت درسته. و یکی دیگه هم از به اصطلاح قسم هایی که در اونجا هست قسم هارونی است که این قسم هم تقریبا میشود گفت این قسم نامه هم قسم نامه درستی هست. این 25 نمره رو من در محدوده همین چند دستور به این کتاب میدم، اما بیشتر مباحثی که در اون گذاشته شده رو متاسفانه نمره منفی میگیره، به دلیل اینکه هم در مورد مسائلی است که در باب احضار جن گفته شده که پیش زمینه هاش نیست و فقط یک فرد عامل میتونه دست به اون بزنه، بماند که خود دستورات هم غلط غلوطه و شما از اون چیزی نمیتونید در بیارید و استفاده بکنید. خب بریم سراغ کتاب دیگری که در اون کتاب شما به اصطلاح میتوانید یک سری دستورات رو بگیرید. یکی از کتاب‌هایی که گذاشته شده به اصطلاح دعوات و تسخیرات کواکب، نویسندش رو گذاشتن سراج الدین سکاکی. این آقای سراج الدین سکاکی یک فرد ایرانی است. حالا شاید خیلی از عزیزان رو به عرب‌ها نسبت بدن، نه، این فرد ایرانی است و یکی از کسانی است که در گذشته ایام او رو منتسب میکنند که کل زندگیش رو این آقای سراج الدین سکاکی گذاشته روی تسخیرات و به همین صورت هم هست و واقعا ایشون اول تسخیره. یعنی انقدر این آقا در زندگیش از عنفوان جوانیش وارد مباحث دعوات و مخصوصا تسخیرات میشه تا همون زمان پیری. در این کتاب هم دستوراتی زیادی گذاشته شده. من قبلا این کتاب رو داشتم و زیاد بررسی کردم این کتاب رو، حتی با بزرگوارانی این کتاب رو مطرح کردم و اونها گفتند که ما از این کتاب به شما نمیتوانیم دستوری را چیکار بکنیم؟ تایید بکنیم. یعنی اون چه که گفتند، البته میگم اگر نسخه خطی این کتاب داشته باشید، نسخه خطیش رو، من نسخه خطیش رو ندیدم. اون چه که در دست من بود کتاب چاپ کویته بود، کویته پاکستان بود که
به کل اصلا گفتن در مورد دعوات و اون چیزهایی که در این کتاب در مورد دعوات گفته شده به کل مطالب اشتباهه و من صحبت اون بزرگان رو نسبت مگر این که خب عرض کردم عزیزی بیاد از اون چله گرفته باشه و نتیجه رسیده باشه و نتیجهش مشهود باشه، ولی خب من بیشتر حرف اون بزرگواران رو گوش میدم تا حرف فردی که بیاد بدونش دلیلی بگه آقا من این مطلب رو اصطلاحاً رفتم و نتیجه گرفتم. چون برای من این مهم هست که خود اون بزرگوارانی که در اون طرف میخوان امضا رو، حرف رو، منادل رو تایید بکنن و به شما چیزی رو عطا بکنن، وقتی اونها میگن این سندیتی نداره و از اینجا موفقیت حاصل نمیشه، خب 100% همچین چیزی در این کتاب ها واقع هست. پس این هم از نظر دستورات بسیار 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 ضعیفه. در مورد یک کتابی مثل مجمع الدعوات که خب خودمون میدونیم در این کتاب ما بحثی رو به عنوان دعوات و تسخیرات نداریم. در اون کتاب 2-3 تا مبحث داره در به اصطلاح دعوت آزار جنیان، یعنی اون موجودی که باعث آزار و آسیب شده که شما اون رو بتونید دعوت بکنید و اون رو هم فرد عامل باید انجام بده، فردی که غیر عامل هست نمیتونه این رو انجام بده. یک کتاب دیگری هست که در بعضی جاها این رو اصطلاحاً ضمیمه کتاب جناب الطوخی کردن، یعنی ببخشید کتاب میرداماد کردن. این کتاب رو عرض کردم به طوخی منسوب میکنن، جمع آورندش مؤلفش اون هست به نام سحر هاروت و ماروت. این کتاب دوستان درش یک سری منادل هست، منادل نفسی و منادل اصطلاحاً صغار و کبار یا آینه بینی ها وجود داره. در مورد این آینه بینی ها و منادل میتونم بگم اون چیزی که بیشتر از همه از نظر بنده حالا و مراجع تایید میشه که عرض میکنم فقط باز این نظر بنده است، ممکنه دیگر اساتید بزرگوار نظرشون فرق داشته باشه، ولی در این کتاب من اگر بخوام نسبت به همین دستورات منادل بهش نمره بدم، نمره 40 رو بهش میدم از 100 نمره. و میشود گفت که کتابی هست که یه سری دستورات منادل صغار کبار و منادل نفسیش تقریبا درسته. حالا من عرض کردم این الان با این بحث کاری ندارم و اما 2 کتاب رو میخوام بهتون معرفی بکنم. یکیش از اونها اسم نداره، نویسندش یه آقایی است به نام آقای احمد ابن اسماعیل. این آقا ترک زبانه و در آخر عهد صفویه این کتاب نوشته شده که عرض کردم اسم کتاب رو من ندارم، از یکی از اصطلاحاً کتابخانه ها، حالا فکر میکنم در استانبول بوده، این در یک CD بود به دست من رسید و تمامی آنچه که به اصطلاح حق هست به گردن خودشون، اون کسی که به دست من رسید. این مسئله در بازار امروزی ما زیاده. یک بنده خدایی این رو به دست من رسوند و از این به اصطلاح من نگاه کردم، دیدم دستوراتی که در این کتاب هست بسیار بسیار معتبر و خیلی خوبه. من این کتاب رو فکر میکنم هنوز داشته باشم یا شاید هم نداشته باشم، دقیقا یادم نیست، ولی 2 دستور من از این استخراج کردم و بسیار بسیار دستورات قدرتمندی که من متاسفم که اونها رو نمیتونم در این کانال بگذارم، به دلیل اینکه حتما باید فردی که اینجا اون دستور رو انجام میده عامل باشه. و یک کتاب دیگه هم هست که این کتاب هم اصطلاحاً اصل خود کتاب دستورات جالبی داره و بجز حکایت هایی که در اون هست، بقیه مسائلی که در اون هست تقریبا می شود گفت که 2-3 تا دستور داره. کتاب اسرار قاسمی هست که این کتاب اسرار قاسمی من تا اونجایی که دیدم 3 تا 4 در کتاب خطیش، در دست نوشته خطی این کتاب، نه دست نوشته که امروز
در بازار ما از کویت اومده و چاپ شده. در دستنوشته اصلی این کتاب که برمیگرده به شاید چند صد سال قبل و آقای کاشفی سبزواری، ملا حسین کاشفی سبزواری گردآورنده این کتاب هست، در اونجا هم 3-4 دستور هست. یکیش ربط داره به 2 تاش ربط داره به کواکب، یکیش کوکب عطارد، یکیش کوکب قمر، و 2 دستور دیگه هم، یکی در مورد اصطلاحاً یکی از بزرگواران ملوک جن هست و یکی دیگر ربطی داره به دوباره یک بزرگواری دوباره از سوره جن. و تا اونجایی که کنکاش کردم این 4 دستور در نسخه اصلی این کتاب درسته. حالا انشالله امیدوارم که این چند کتابی که در این برنامه برای شما گفتم، مخصوصا عرض کردم در دستورات تسخیرات و دعوات و کتاب هایی که رفرنس معرفی شدن در بازار امروزی ما، به درد عزیزان خورده باشه و بتونن حداقل این رو به عنوان یک رفرنس بگیرند و لااقل دنبال اون چیزی که میخوان تو این کتاب ها نگردن. و تا اونجایی که بنده عرض کردم از دستم برمیاد خیلی چیزها رو به شما عزیزان یاد میدم، آموزش میدم که خدای نکرده توی چاهی که دیگران افتادن نیفتید، از هر کجا دستوری رو بر ندارید انجام ندید عزیزان. اینها بازی کردن با آتش و بنزین و مرگه. نکنید این کارها رو. به خودتون به خانواده‌تون رحم بکنید. هر چیزی حساب کتاب خاص خودش رو داره و باید پله پله جلو رفت. امیدوارم که این برنامه رو به جد و با دقت گوش بدید، جدای از هر دین و آیین و مرام مذهبی که دارید و اون رو آویزه گوشتون بکنید. خیلی جاها اینها رو یاد نمیدن، اما بنده چون خودم در زندگی خیلی خوردم زمین بلند شدم، اینها رو در اختیار شما قرار میدم. شما فقط کمترین کاری که میتونید بکنید حمایت کردن با لایک و کامنت هست. عزیزانی هم که هی به ما میگفتن داستان زندگیتون رو بگذارید، اولین داستان زندگی بنده در کانال رادیو ماورا که در اولین کامنت این کانال پین شده گذاشته شده، برید اون رو هم نگاه بکنید، گوش بدید. گرچه مشکلی داره در اون برنامه که انشالله در قسمت‌های بعد دیگه مشکل نخواهد بود. برای دیگران هم بفرستید داستان رو، نظرات خودتون رو هم برای ما بگذارید. انشالله به زودی بتونیم در کانال لایو پرسش و پاسخ در کنار شما باشم. بهترین ها رو براتون آرزو میکنم در بهترین ایام بهترین ها نصیبتون بشه. دعای خیر ما همیشه پشت شماست و شما ما رو از دعای خیرتون بی بهره نگذارید. تا برنامه آینده، تا لایو دیگر، تا پرسش و پاسخ دیگر، دادار پایدار یار و یاور شما گرامیان.